در اواخر قرن 19 شهر لندن بزرگترین شهر دنیا بود. این شهر به خاطر چند چیز مشهور بود، از جمله اقتصاد، سیاست، مردم و تنفروشی. اما در سال 1888 یک داستان ترسناک از مرکز شهر غوغا برپا کرد. داستان به قدر ترسناک بود که تمام دنیا را به حیرت انداخته بود. یک زن پای زن دیگری به قتل می رسید و سلسله همین قتل ها به نام یک قاتل ختم می شد که جک قاتل و یا همان جک قصاب بود. بیایید بدانیم جک قصاب کی بود و چرا این قتل های زنجیره‌ای را انجام می داد. جک قصاب لقب یکی از مخوفترین قاتلان سریالی جهان است. 130 سال پیش یکی از گیج کننده ترین پرونده های تاریخ جنایی در انگلیس تشکیل شد. در سال 1888 قتل های معروف وایت چپل شروع شد که در بین آنها 5 قتل با امضای یک مجرم ثبت شده بود. در اواسط قرن 19 جمعیت انگلستان رو به افزایش بود و محله های فقیرنشین زیاد شده بودند. در سال 1882 شماری از یهودیان ساکن در روسیه و اروپای شرقی که به انگلستان به ویژه قسمت شرقی لندن و وایت چپل مهاجرت کرده بودند. در همین زمان ایرلندی های مهاجر نیز در همان محله های فقیرنشین ساکن شدند و جمعیت آن مناطق افزایش یافت. مهاجرت کنندگان فقیر بودند و زنان بسیار برای ادامه زندگی به تنفروشی روی آوردند. در اکتبر 1888 چند ماه پس از شروع قتل‌های وایت چپل، پلیس لندن جمعیت زنان خیابانی را 1200 نفر تخمین زد و فقط در وایت چپل 62 خانه فساد وجود داشت. در چنین شرایط قتل‌های فجیع و سریالی در وایت چپل آغاز و حداقل 5 زن قربانی آن شدند. این قاتل سریالی اواخر قرن 19 در لندن به خاطر جنایت‌های خشونتبار و وحشیانه‌اش معروف شد. این قاتل که در منطقه فقیرنشین وایت چپل در لندن مسئولیت تعداد از قتل‌ها را به عهده گرفته بود، به دلیل شیوه بریدن بدن قربانیان به جک قصاب معروف شده بود. از 27 سپتامبر 1888 بازرسان اسکاتلند یارد و رسانه‌ها نامه‌های متعدد دریافت کردند که نویسندگانش ادعا می‌کردند عامل قتل‌های وایت چپل هستند. در بین نامه‌ها فرد ادعا کرده بود از 31 اوت تا 9 نوامبر 1888 5 قتل فجیع را در یکی از محلات فقیرنشین لندن انجام داده است. در یکی از نامه‌هایی که اسکاتلند یارد دریافت کرد در بسته پستی کلیه انسان وجود داشت. نویسنده خود را جک قصاب نامید، اما این مجرم هرگز دستگیر نشد. البته در مجموعه تحقیقاتی که برای دستگیری او انجام شده بود بیش از 100 نفر بازداشت شدند. فرضیات درباره قتل‌های سریالی جک قصاب وجود دارد. بر اساس شواهد، مستندات و فرضیات موجود، جک قاتل احتمالاً دست به قتل زنان زده است که تنفروش بودند. قربانیان همگی در شرایط بد زندگی می‌کردند و از طریق تنفروشی و مشاغل عجیب و غریب امرار معاش می‌کردند. اکثریت قریب به اتفاق کارشناسان و محققین بر این باورند که این 5 قتل که به 5 متعارف نیز معروف است کار یک فرد بوده است. درباره این که آیا 6 مقتول دیگر در همان زمان نیز قربانی این قاتل بودند یا این که یک یا چند عامل دیگر در این قتل‌ها دست داشتند اختلاف نظر وجود دارد. همچنین درباره هویت این قاتل احتمال داده می شود یک کارمند بوده، زیرا قتل‌ها در ساعات تعطیلی ادارات و در شب انجام گرفته است. طبق ادعای پلیس قاتل دارای سابقه پزشکی بوده است، از آنجایی که این جنایات به یکی از معروفترین پرونده‌های حل نشده در تاریخ جنایی دنیا تبدیل شده است. فرضیات زیاد دیگر در مورد هویت او وجود دارد، اما هیچ یک از آنها به طور قطع ثابت نشده است. بر اساس فرضیات ثابت شده تر، این قاتل در یک دوره 3 ماهه در سال 1888 حداقل 5 نفر را به قتل رساند. همچنین برخی نظریه پردازان جنایی قتل‌های دیگر را هم به جک قصاب نسبت می‌دهند و بر این باورند جنایت‌های او مجموعه از 11 قتل است که بین 3 اپریل 1888 تا 13 فوریه 1891 در لندن رخ داد. این قاتل بیرحم ظرف 22 ماه گلو و بدن بیشتر مقتولان را برید و حداقل در مورد 3 تن از قربانیان اندامهای داخلی بدنشان را برداشته بود که دلیل این کار هم تا به امروز به صورت راست باقی مانده است. چرا هویت جک قاتل مخفی ماند؟ دستگیر نشدن جک به چندین دلیل بوده که در ابتدا یکی از آنها مهارت خاص او در از بین بردن آثار جرم است. مهمتر از آن باید در نظر داشت که تکنیک ها و دانش جنایی
که در اواخر قرن 19 به مراتب کمتر از امروز بوده است. دلیل دوم این است فقدان ارتباطات سریع. در قرن 19 ارتباطات سریع مانند تلفن و اینترنت وجود نداشت. این موضوع باعث می شد که اطلاعات با آهستگی منتقل شود و پلیس هم در پیگیری جنایتکاران با مشکلات بیشتر مواجه شود. دلیل سوم شرایط منطقه وایت چپل. وایت چپل که محل وقوع قتل‌ها بود، در آن زمان منطقه فقیر و پر از خلافکار بود. خیابان‌های باریک و پیچیده و کم نور این منطقه به جک قاتل کمک میکرد تا به راحتی از دید شاهدان احتمالی مخفی بماند و از دست پلیس فرار کند. دلیل دیگر شناسایی نشدن قطعی قربانیان. برخی از قربانیان جک قاتل به دلیل شرایط زندگی سخت و فقدان اسناد شناسایی قابل اعتماد به سختی شناسایی می شدند. این موضوع باعث می شد که پلیس در تعیین ارتباط بین قربانیان و جنایتکار با مشکلات بیشتر مواجه شود. قربانیان قتل‌های سریالی. اولین قربانی جک قصاب ماری آن نیکولاس ملقب به پولی در جمعه 31 اوت 1888 به قتل رسید. جنازه‌اش را مرد به نام چارلز کراس در ساعت 3:40 بامداد پیدا کرد. گلوی او 2 بریدگی عمیق داشت و در حالت تناسلیش هم چند زخم عمیق وجود داشت. دومین قربانی آنی چپمن در شنبه 8 سپتامبر 1888 کشته شد. جسد او در ساعت 6 صبح پیدا شد و طریقه بریده شدن گلویش به بریدگی گلوی ماریان نیکولاس شباهت داشت. 2 بریدگی وجود داشت که یک بریدگی عمیق‌تر از دیگری بود. شکمش کاملا بریده و باز شده بود و رحم او برداشته شده بود. سومین قربانی الیزابت استراید ملقب به لیز دراز بود که در یک شنبه 30 سپتامبر 1888 کشته شد. جنازه‌اش در حال ساعت 1 بامداد پیدا شد که یک بریدگی واضح در گلوی او وجود داشت و علت مرگ او بریدگی شاهرگ اصلی بود. چهارمین قربانی کاترین ادواز در یک شنبه 30 سپتامبر 1888 روز قتل الیزابت استراید کشته شد. در فاصله چند مایلی از سومین قربانی پیدا شد و گلوی او هم 2 بریدگی داشت و شکم او با زخم عمیق پاره شده بود. کلیه چپ و قسمت‌های اصلی رحم و بخش‌های از آلت تناسلیش برداشته شده بودند. قتل او و الیزابت استراید در لندن به عنوان رویداد دو جانبه نام گرفت. پنجمین قربانی شناخته شده مری جین کلی در جمعه 9 نوامبر 1888 کشته شد. بدن او به طور وحشتناک بریده شده بود و جسد او کم بعد از ساعت 10:45 صبح پیدا شد. گلوی او تا ستون فقراتش بریده شده بود و داخل شکم او خالی بود. قلب و رحم او هم هرگز پیدا نشد. اکثرا یا شاید همه قربانیان جک قصاب از جمله 5 قربانی اصلی و چند قربانی دیگر تنفروش بودند. زن به نام الیزابت اسمیت. کشته شدن زن خیابانی به نام الیزابت اسمیت را اولین مورد از 11 قتل وایت چپل می دانند. اگرچه رسانه ها مرگ او را به قتل‌های بعدی منتسب به جک قصاب نسبت دادند، اما این احتمال کم است. زندگی اسمیت تا پیش از قتلش در سال 1888 رازآلود است و اطلاعات زیاد در مورد او در دست نیست. به طور معمول فایل‌های پلیس در طول تحقیقات جمع می شدند، ولی در مورد اسمیت اکثر آنها قبل از انتقال به دفتر سوابق گم می شدند. قتل‌هایی که در محله وایت چپل رخ و نامنگاری‌ها باعث شد معمای جک قاتل به یک افسانه در داستان جنایتکاران بدنام تبدیل شود که حتی تا به امروز هم جذاب است. افسانه‌هایی که 130 سال پیش با اولین ضربه زدن‌های جک قصاب شروع شد و تا امروز هم ادامه دارد. رسانه‌ها میگن نام جک قصاب از نامه توسط فردی که ادعا میکرد قاتل است نشأت گرفته شد. این نامه در مطبوعات نیز منتشر شد. به طور گسترده اعتقاد بر این بود که این نامه یک فریب بوده و ممکن است توسط روزنامه‌نگاران برای افزایش علاقه به داستان و افزایش تیراژ روزنامه‌هایشان نوشته شده باشد. اما وقت نامه موسوم به نام از جهنم با نیمی از کلیه انسان دریافت شد، مردم به وجود یک قاتل زنجیره‌ای معروف به جک قصاب اعتقاد پیدا کردند. پوشش گسترده روزنامه‌ها شهرت بین المللی گسترده برای این قاتل به ارمغان آورد، اما راز قتل‌ها هرگز حل نشدند. با سپاس فراوان از این که تا این دم با ما همراه بودید. اگر ویدیو مورد پسندتان قرار گرفته است، ویدیو را لایک نموده و چینل ما را سابسکرایب کنید.